ده تا کار رو نباید به هیچ عنوان توی سوژوک تراپی انجام بدین. امروز میخوام در مورد این صحبت کنم و آخرش هم بهتون بگم که چیکار کنین که حس شیشمتون زیاد شه. پس با من همراه باشید. به نام خدا سلام. من ساناز امینی هستم، متخصص سوژوک تراپی. ببینید 10 تا کار هستش که توی سوژوک تراپی شما نباید به هیچ عنوان انجام بدین. و من میخوام امروز در مورد اینا باهاتون صحبت بکنم که در این مورد حتما توجه کنین و دقت کنین. اولین و مهمترینش اینه که به هیچ عنوان شما نباید برای افرادی که باردار هستن در دوره بارداریشون سوجوک تراپی رو انجام بدین، چون که ممکنه که براشون خطرساز باشه. این مطلب رو حتما دقت بکنین و با توجه خیلی زیاد به این مسئله سوجوک درمانی خودتون رو انجام بدین. نکته دوم که معمولا پیشنهاد میشه بهتره که انجام نشه، در مورد افرادی هستش که مشکل دیابت دارن. برای دیابت کلا کارهای سوژوک رو باید خیلی با ملاحظه انجام داد و افرادی که کاملا تخصص توی این زمینه ندارن بهتره وارد این ماجرا نشن. به چه دلیلی؟ به دلیل اینکه خصوصا در مورد افرادی که از داروهای متفورمین یا اینکه انسولین استفاده میکنن یه مقداری باید ملاحظه کرد، به دلیل اینکه اونا در حالت عادی متفورمین و انسولین میاد یا مقدار قند خون اینا رو تنظیم میکنه. اگر که شما در اون شرایط بیاین کاری بکنین که قندشون رو بیارین پایین، قند خون خیلی زیاد میاد پایین و در مورد بعضی از افراد شده که مشکل تشنج ایجاد بشه یا اینکه در اثر خیلی زیاد پایین اومدن قند حتی گاهی اوقات به کما برن. بنابراین حتما در این زمینه دقت کنین تا جایی که مطمئن نیستین که اون روشی که دارین انجام میدین براشون مفیده، معمولا از روش سلوک استفاده نکنین مگر اینکه خیلی وارد باشین و بدونین که تا چه حد باید هر علامتی رو روی کدوم قسمت از بدن گذاشت. نکته سوم این که در مورد افرادی که پریود هستن، عادت ماهانه هستن، بهتره که توی اون دوران پریودشون روی تخمدان‌ها کار نکنین. به دلیل اینکه باعث میشه که خونریزیشون زیادتر بشه یا اینکه اختلالی توی پریودشون ایجاد بشه. کاری که میتونین انجام بدین توی زمان پریود روی تخمدان‌ها اینه که مثلا خونریزی بیش از حد ادامه پیدا کرده، شما بخواید با آبی کردن انطباق تخمدان‌ها یه مقداری خونریزی رو کم بکنید و وقتی که بخواید خونریزی رو کم بکنید تخمدان‌ها رو آبی میکنید. ولی کلا با ماساژ دادن یا اینکه رنگ‌های دیگه‌ای رو روی تخمدان‌ها انجام دادن بهتره که انجام نشه و مشکلی توی روند پریودشون ایجاد نشه. نکته چهارمی که میخواستم خدمتتون بگم در رابطه با سوژوک تراپی اینه که معمولا بهتره که رنگ‌های آبی هر وقت روی هر جای دست استفاده میشه مدت زمان خیلی کوتاهی استفاده بشه، یعنی فقط تا جایی که شما اون مشکل رو باهاش احساس کردین که برطرف شده و دیگه ادامهش ندین. یعنی مثلا وقتی که شما دارین در یک نفر تبش رو پایین میارین، یه مقداری نوک شست رو قرار شد آبی بکنین یا سیاه بکنین، آبی و سیاه هر دوشون یه اثر توی بدن دارن. وقتی که این از رنگ آبی یا سیاه توی دست استفاده میکنین، به محض اینکه دیدین تب طرف اومد پایین دیگه ادامهش ندین، به خاطر اینکه باعث میشه که مغزشون سرد بشه و مشکلات دیگه ای رو در بدنشون ایجاد بکنه. کلا رنگ آبی و خیلی کم توی تجویزاتون استفاده بشه، فقط در مورد مسائل مقطعی از این دوتا رنگ استفاده بکنه. نکته پنجمی که میخواستم خدمتتون بگم اینه که تا وقتی که کاملا مطمئن نیستین که اشراف دارین روی وضعیت بدن یک فرد، بهش پیشنهاد ندین مسائل مربوط به سلوک رو. مثلا ممکنه یک کاری رو شما انجام داده باشین روی بدن خودتون، با توجه به خصوصیات بدن خودتون اون کار درست عمل کرده باشه ولی ممکنه برای شخص دیگه زیاد مفید نباشه. پس بنابراین وقتی که دیدین یک کاری روی بدن شما خوب عمل کرد، شروع نکنین به همه اون روش رو پیشنهاد بکنین، شاید برای دیگران زیاد خوب کار نکنه. نباید بعدی که بیشتر باید روش توجه داشته باشین اینه که هیچ وقت بدون دقت روی دمای کف پا تقویت کلیه نکنین. مثلا بعضی اصلا وقتی که میان تقویت کلیه میکنن فقط به طرف میگن که تو لوبیا قرمز بذار پشت دستت برای تقویت کلیه. این کار خوب نیست، برای اینکه شاید لوبیا قرمز براش خوب نباشه، یعنی کلیه هاش داغ باشه. وقتی شما میگین لوبیا قرمز بذار، بیشتر داغی دارین به کلیه ها انتقال میدین. پس حتما باید
دقت کنین توی دمای کف پا و بعدش به دست لوبیای چه رنگی روی دستشون استفاده کنین. نکته هفتم که باید حتما رعایت بشه اینه که اگر کش قرمز به دور انگشت شستتون انداختین برای خواب و برای برطرف کردن اختلالات خواب، به محض اینکه احساس کردین داره خوابتون میره اون کش قرمز رو باید حتما از دستتون بیارین بیرون. شب تا صبح از کش قرمز استفاده نکنیم، کار مناسبی نیست و کار درستی نیست و باید حتما این بیاد بیرون. نباید بعدی یعنی نباید هشتم اینه که اگر درون رحمتون آیودی دارین یا اینکه هر چیز دیگه ای اضافه کردین، اگر پلاتین توی بدنتون هست، اگر هر چیز اضافه ای توی بدن شما هست، از ماساژ نقطه هیگو استفاده نکنین. به دلیل اینکه اگر شما از ماساژ نقطه هیگو استفاده بکنین، نقطه هیگو یکی از خاصیتاش اینه که هر چیز اضافه که توی بدن باشه رو به سمت بیرون میرونه. پس بنابراین این کار رو نکنین. ماساژ نقطه هیگو برای این افراد مناسب نیست. الان یکی از چیزهایی که ممکنه برای در زمان ماساژ نقطه هیگو مشکل ساز باشه اینه که شما اگر پیوند کلیه یا پیوند هر یکی از اعضای بدنتون رو انجام داده باشین، با ماساژ نقطه هیگو ممکنه که اختلالی در ارتباطات اون جسم خارجی که وارد بدن شما شده و بدن شما ایجاد بکنه و ممکنه باعث بیرون راندنش بشه. پس بنابراین افرادی که چیزی پیوند زدن توی بدنشون یا اینکه از آیودی یا پلاتین دارن استفاده میکنن، به هیچ عنوان نباید از ماساژ نقطه هیگو استفاده کنن. نباید هشتم اینه که اگر شما زخم معده دارین، هیچ وقت توی انطباق معده‌تون رو قرمز نکنین. به دلیل اینکه این گرم کردن انطباق معده باعث میشه که زخم معده‌تون یه مقداری براتون سوزش معده ایجاد بکنه. هر وقت احساس کردین که زخم معده داشتین یا اینکه مشکلی داشتین، هر وقت که در اثر زخم معده یا مشکلی سوزش معده پیدا کردین، انطباق معده‌تون رو قرمز نکنین. اگر که قرمز کرده بودین پاکش کنین و تا موقعی که سوزش معده‌تون برطرف بشه انطباق معده رو رنگش رو آبی بکنین. پس نباید هشتم این شد که انطباق معده برای کسانی که سوزش معده دارن نباید قرمز رنگ بشه. نباید نهم اینه که افرادی که بدنشون طبعش خیلی سرده و خیلی سرما توی بدنشون زیاده، لاک‌های آبی استفاده نکنن. اینو من توی یک ویدیو برای شما گفتم که لاک‌ها و رنگ ناخن چه اثری میتونه توی بدن داشته باشه. سعی کنین که از لاک آبی برای کسانی که کلاً طبع سرد توی بدنشون هست، انرژی سرما توی بدنشون خیلی زیاده، استفاده نکنن. نباید آخر اینه که ببینید ما همیشه باید سعی کنیم که درون بدنمون گرم باشه، بیرون بدنمون خنک باشه. معمولا بهتره که اگر دارین یک کار سوژوکی رو انجام میدین که بدنتون رو خیلی داغ میکنه بیرونش رو، یعنی پوستتون خیلی داغ میشه، اون کار رو زیاد دیگه ادامه ندین، چون خوب نیست که پوست بدن گرم باشه خیلی، به دلیل اینکه اتفاقات گلخونه‌ای توی بدن میفته که من در این مورد بعداً یک ویدیو براتون تهیه میکنم و حتما اون ویدیو رو ببینید که ببینید چه اشکالاتی توی بدن ممکنه ایجاد بشه در اثر پدیده گلخونه‌ای توی بدن. پدیده گلخونه‌ای چیه؟ خیلی کوتاه بهتون توضیح بدم. اینه که شما درون بدنتون سرد باشه، بیرون بدنتون گرم. این کار خوب نیست. بیرون بدن منظورم پوستتونه. ما سعی میکنیم که همیشه اینجوری رفتار بکنیم که پوست بدنمون خنک‌تر باشه، بدنمون زیاد داغ نباشه، ولی درون بدنمون گرم باشه تا اینکه بتونن اعضای مختلفی که درون بدنمون هستن کار خودشون رو به خوبی انجام بدن. این 10 تا مورد رو حتما در سلوک در نظر داشته باشیم و بهش توجه داشته باشیم. حالا اگر که کانال من رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب بکنین و اگر که لایک نکردین لایک کنین و برام کامنت بذارین برای دلخوشی بیشتر من که بتونم ویدیوهای جالبی رو براتون تهیه بکنم. حالا میخوام اون نکته کلیدی که آخر ویدیو هم همیشه دارم میگم بهتون رو امروز میخوام در موردش باهاتون صحبت بکنم. حس ششم چیه؟ حس ششم اینه که شما بتونین مسائل مختلف رو قبل از وقوع حدس بزنین که مثلا چه اتفاقی الان میخواد بیفته، الان کسی چی میخواد بگه، الان داره چه مسائلی تو پشت پرده پیش میاد، به اونا میگن حس ششم. اگر بخواین حس ششمتون بیشتر بشه این کار رو باید انجام بدین. دستتون رو به این ترتیب نگه دارید، یعنی در حقیقت انگار قنچه میکنیم هر کدوم از دستاتون.
به این ترتیب انگار قنچه میکنید هر کدوم از دستتون رو. دقت کنید که نوک انگشتانتون همشون همدیگر رو لمس بکنن. این حالت رو 1 دقیقه و 3 بار در روز انجام بدین. همجوری که نشستی میتونین این کار رو انجام بدین. این کار باعث افزایش حس شیشم شما میشه. دست‌ها میتونه پایین باشه یا بالا باشه، هیچ فرقی نمیکنه، هر کدوم که دوست داشتید. اگر هم تونستین سعی کنید چشماتون رو ببندین و روی این نوک انگشتانتون تمرکز بکنید تا اینکه زودتر به نتیجه برسید. این کار رو چند روز انجام بدین و مطمئن باشین که نتیجه خیلی خوبی رو می‌بینید. این یکی از حرکات مدرا هستش که من در آخر این ویدیو باهاتون به اشتراک گذاشتم. خیلی ممنون از اینکه ویدیو رو تا اینجا با من همراهی کردین. تا ویدیوی بعدی همه شما دوستان عزیز رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.